توی این مسئله یک نیروی P روی یک تیر آی شکل داره وارد میشه با زاویه بتا که مشخصات تیر رو داده W250 ضرب در 44 و 8. خب صورت سوال میگه اگر تنش مجاز عمودی برای نقطه آ بیشتر از 120 مگاپاسکال نباشه، در حالتی که زاویه بتا 0 هست و زاویه بتا 3 درجه هست، ماکسیموم نیرویی که میشود وارد کرد رو به دست بیارید. خب اگر ما محور مختصات رو در نظر بگیریم به این شکل، محور X و محور Y، اون وقت نیروی P رو میشه تجزیهش کرد به دو تا مؤلفه در جهت X و در جهت Y. خب نیروی P رو تجزیهش بکنیم، یک مؤلفه عمودی پیدا میکنه و یک مؤلفه افقی مؤلفه P کوسینوس بتا پیدا میکنه و یک مؤلفه P سینوس بتا پیدا میکنه. خب بریم mx و my رو برای هر کدوم از این مقادیر P سینوس و P کوسینوس پیدا بکنیم. خب گشتاور حول محور X یا mx مقدارش میشه چی؟ mx میشه مؤلفه P کوسینوس بتا ضرب در فاصلش که 1.25 هست، ضرب در 1.25 و my میشه مؤلفه P سینوس بتا ضرب در فاصلش که همون 1.25 هست. میبینیم که هر دو تا گشتاورهای ناشی از P سینوس و P کوسینوس باعث میشن المان آ کشیده بشن. خب پس میتونیم از رابطه سیگما مساوی MC آیوم بیایم و مقدار کشش المان آ رو حساب کنیم و مساوی 120 مگاپاسکال قرارش بدیم. خب بریم اول تنش مجازمون رو حساب کنیم. تنش مجازمون رو داریم 120 مگاپاسکال برابره با، خب mx گشتاور حول محور x که هست P کوسینوس بتا ضرب در 1.25 ضرب در c. خب c چقدر هست؟ فاصله گشتاور حول محور x داریم مینویسیم، c میشه فاصله تار خنثی تا المان آ، یعنی این فاصله. خب این فاصله میتونیم از روی شکل پیداش بکنیم با توجه به اینکه مقطعی که ما داریم W250 ضرب در 44 و 8 هست، از جدول میتونیم این مقدار رو بخونیمش. W250 ضرب در 44 و نیم، 250 ضرب در 44 و 8 این محور هست. خب مقدار C که الان میخوایم توی رابطه بذاریم، چون مقدار D رو میتونیم پیدا کنیم، D چقدر هست؟ D مقدارش هست 267. پس 267 دوم میشه مقدار C یا فاصله تار خنثی تا المانی که میخوایم. پس ضرب در 267 10 به توان منهای 3 دوم. این شد m ضرب در c تقسیم بر i مومان اینرسی. ما داریم mx رو حساب میکنیم، پس مومان اینرسی رو حول محور x میخوایم. i x رو داریم 70/8. پس ضرب در 70/8 ضرب در 10 به توان منهای 6 برای اینکه تبدیل بشه به متر. این گشتاور mx به اضافه گشتاور my رو حالا حساب کنیم. my رو داریم P سینوس بتا ضرب در 1.25 ضرب در فاصله یا این فاصله به اصطلاح فاصله محور وای ها تا نقطه‌ای که تنش رو اونجا میخوایم یا المان ما. خب این فاصله رو از روی این مقطع میتونیم بفهمیم. مقدار BF چقدر هست؟ BF رو اینجا داریم 148. پس 148 دوم میشه مقدار C یا فاصله تار خنثی از المان ما. پس ضرب در 148 10 به توان منهای 3 دوم ضرب در آی وای یا مومان اینرسی حول محور وای میشه 6/95. پس ضرب در 6/95 10 به توان منهای 6 برای اینکه تبدیل بشه به متر. خب پس رابطه‌ای که ما داریم و بایستی ازش استفاده بکنیم این رابطه هست. حالا صورت سوال میگه اگر بتا 0 باشه، خب اگر بتا 0 باشه این ترم حذف میشه و کوسینوس بتا هم میشه 1.
بعد میتونیم از این در از تساوی مقدار پی رو به دست بیاریم. خب مقدار پی برای حالتی که بتا 0 هست اگر حساب بکنیم میشه 51 کیلو نیوتن. و در حالتی که بتا 3 درجه هست، خب کوسینوس 3 درجه رو اینجا بایستی جایگذاری بکنیم، سینوس 3 درجه رو جایگذاری بکنیم، مقادیر رو حساب بکنیم، از پی ها میشه فاکتور گرفت و محاسبه کرد مقدار پی رو. در حالتی که بتا مساوی 3 درجه باشه، اگه بتا مساوی 3 درجه باشه مقدار پی به دست میاد 39.4 کیلو نیوتن.